هجرت از کلمه هجرون گرفته شده، معناش ترک است در لغت عرب. بنابراین پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه لا یحل لامرئ مسلم ان یهجر اخاه فوق ثلاث. برای شخص مسلمان اجازه نیست که برادر خودش را از 3 روز زیادتر علاقه را با او کند، یعنی سخن کردن را کند. هجرون ترک کند، یعنی سخن کردن را همراهش ترک کند. تا 3 روز اجازت است. اصل هجرت یعنی از کلمه ترک گرفتن و در شریعت معنایش ترک کردن شهر کفر و انتقال کردن به شهر اسلام. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم 13 سال در مکه مکرمه به یک عذاب دین مقدس اسلام رو میرسانیدند و نماز میگذاشتند، عبادت های الله تعالی رو اجرا میکردند، لیکن بسیار مشقت بود و تا زمانی که پشتبان داشتن حضرت خدیجه زنده بودند و عمکشان ابو طالب زنده بود. ابو طالب پشتبان پیغمبر صلی الله علیه و سلم بود. ابو طالب شخصی مرتبه بلند داشت در قریش. مردم از ابو طالب میترسیدند، بنابراین به پیغمبر صلی الله علیه و سلم شخصا اذیت نمیرسید و به دیگر صحابه ها اذیتاشون میرسید، میزدند، صحابه ها را عذاب میدادند. وقتی که ابو طالب هم گذشت، پیامبر صلی الله علیه و سلم بعد ترک مکه کردند، هجرت کردند، یعنی مکه را ترک کردند و به سوی مدینه آمدند. در مدینه الکی قریب که در هر یک خانه یک مسلمان بود، چون که آنها حج می آمدند و اسلام قبول کرده رفته دیگرها را دعوت میکردند. در مدت این 13 سال خیلی مردمی مدینه اسلام قبول کرده بودند. بعد از آن پیامبر صلی الله علیه و سلم به مدینه هجرت کردند. بنابراین سال شماری هجری هست. از اولین روزی که به مدینه هجرت کردند، حضرت عمر سال شماری اعلان کردند. بعد از آن در خلافتشان سال شماری هجری از روز هجرتی پیامبر صلی الله علیه و سلم حساب میشد که این حاضر 1445 سال شد به هجرتی پیامبر صلی الله علیه و سلم از مکه به مدینه. و سال 8 هجری، یعنی بعد 8 سالی که هجرت کردن، مکه هم فتح شد. مکه هم دولت اسلامی شد. بعد از آن گفتن که لا هجرت بعد الفتح، بعد فتح مکه دیگه از مکه هجرت کردن نیست، چون که مکه دیگه اسلامی شد، دیگه کجا هجرت میکنی؟ بنابراین اگر شهری که آدم زندگی میکنه طبق اسلام عمل کرده شود، طبق فرموده های شریعت عمل کرده شود، یعنی اونجا میتواند زندگی کند. و اگر نشود، نماز خوانده نتواند، سطر کرده نتواند، یعنی احکام شریعت را چقدر که الله تعالی فرموده سمخه اجرا کرده نتواند، او به یک کشوری سفر میکند که در آنجا تواند، اگرچه اون کشور اسلامی نباشد هم. برای آنکه پیامبر صلی الله علیه و سلم بار اول مهاجرها را به حبشه فرستانیدند، گفتند که شما به حبشه روید، اونجا پادشاهی هست نصرانی هست، ولی کسی در نزد او ظلم کرده نمیشد. پادشاه مسلمان نیست و ظلم نمیکند مردم را، به همان جا روید گفتند. و صحابه ها به حبشه هجرت کردند. واقعا بعضی نماینده های قریش رفت و اینا رو استردادی به وطن کنید، اینا آدمای بد هستند، اینا در حق دینی شما سخنهای بد میگن، هدیه ها برد به پادشاه تا اینکه اینها را مهاجرین و آنهایی که ترک مکه کرده به آنجا رفته بودن به وطن استرداد کنند، که پادشاه آنجا نداد و هدیه هاشم را هم قبول نکرد. بعد از آن که این در حق دینی شما بدگویی میکند، گفت یعنی دینی نصرانیت را تنقید میکند. بعد جیغ زدو در حق دینی نصرانیت چی میگوید؟ بعد سوره کهف را قرائت کردن، ابتدای سوره کهف را قرائت کردن حضرت جعفر رضی الله عنه. بعد نجاشی گریه کرد و اون راهب ها و پیشواهای دینی نصرانیت گریه کرد. بعد عصاش را نشان داد و گفت که همین چیزی که من قرائت کرد عصامی عصام، یعنی مانند این عصام راست است، یکم دروغ نداره در حق عیسی. یعنی همین خیل گفت که حقیقت گفت نداد، یعنی مهاجرها را نداد. بنابراین کسی در همین خیل کشور زندگی کند برای وی هجرت فرض میشد.